گل چی؟ دوستم های آیکون شرط چی؟ شرط زود باش شرط چی؟ هر چی بریم بازی کنیم مرسی الان خب دوستان یه چیپس باختار نمیشه همه قوی باشه 12 غزاله البته یه ست بازی هم در از 2 ست هست آره دو برای ما چه برنامه داری عزیزم؟ این چی بود؟ آبرسان دیگه ببین دوستان آبرسان توریده داریم در مرحله اول از جوشش در بیارم چه این جوش هورمونیه لطفاً جاش نکن اصلا یه چیز طبیعیه دوستان آره. آدم انسان هستیم ها انسان چی داره؟ آدم و انسان مرحله بعدی میخوایم از سرم نیاسیناماید منیو استفاده کنیم که توش فکر کنم گالاکتومی داره که به روشن شدن پوست کمک میکنه دوستان موت برداری کنید هزینه داره این قسمت یوتیوبش رو پول این قسمت چوسیه دوست چوسیه کاره کسی خوب بعد حال بذاریم اما از اینکه چی استفاده میکنیم باید بذارین هر مرحله جذب بشه مثلا 5 دقیقه بینش بعد فاصله بندازیم الان ما میذاریم جذب بشه این مثل همون روزا پوشونم یه جایی توی قلبم یه روزی خونه چون نهایت توی گروه یا یک بیس میخواد نهایتش گفت بیا چشم این چوسی بازی ها ماله امشب نیست ما تصمیم گرفتیم امشب چوسیش بچه ها مونا ما رو دعوا کرد با اینکه از ما کوچیک‌تره نمیدونم چجوری جرأت کرد بیا مونا بیا حداقل کله ما یه روح داریم توی خونه ببین این یک گیاسنایت واقعیه ما اینجا مراسم شیو داشتیم به وسیله وکس خدا شاهده بدترین درد سالو کشیدم ولی نتیجه واقعا فوق‌العاده بود ولی شبش که زدم صبحش پا شدم حس کردم صورتم روشن شده آرسانه نه این سرم نیاسیناماید روشن کننده است گالاکتومی داره توش من همین الان احساس می‌کنم روشن شد همین الان تمام احساس برق رو تو وجودتون احساس میکنیم یا چی؟ گلوی الان پوست من جوش داره برای تو خیلی گلوی شده برای من گلوی با جوش شده من چرا نگرفتی؟ مناجم داره برامون محتوا رو من که میفتم با هم کتلی میشد دخترها چرا انقدر شیطان بیتان داریم؟ این پوستی تقریبا چقدر هزینه شد الان؟ به پول الان قیمت ایران 3,500 2 تومن 700 600 700 9 تومن شد تقریبا موهای منو نگاه کن ببین عشان یه برج کج برج پیزا اصلا موهای منم کجه بیا سرمون بزنیم بابا بیا سرمون اینجی بزنیم آفرین بوی آدامس خرسی بعد اگه بدونیم کی از این داره جونکوک از BTS همون شب بخیر بگیم فردا ساعت چند؟ ساعت 7 5 صبح باید بیدار شیم ما میخوایم بریم طبیعت کردی 3 نفری فعلا خداحافظ دوستان عزیز برو که بریم دیرین واو ما رسیدیم واسطادیم که اتوبوس ما رو سوار کنیم مرجان ما نشستیم خبر خیلی دردناکی
توی راه خیلی طولانی اومد پیاده بریم. برو ولاگمو زیباتر کن. آفرین. باشه شاید باورتون نشه ما آخرین نفرات گروه هستیم تقریبا و بعد ما شاید 2-3 نفر باشم. دارم میمیرم. خداحافظ. ترافیک درست کردیم. بازم میای؟ نه چرا شما بازم میای؟ به قیافم چی میخوره به نظر؟ واقعا نمیای بازم؟ نمیدونم بعد بریم طرف خرش واقعا الان هوا خیلی گرمه. خب همینطوریه دیگه تور همینه. غزاله از طبیعت بگی بچه ها لذت ببرن. ولی کنج دل با تو تنها نمیپرم با تو یه آدم ناتو هر جا. آبازی در انتظار ما. یادتونه ما آخرین نفره بودیم؟ یادته؟ الان اول نفر. الان اولی. دنیا همیشه یه جور نمیمونه. یو که مشاهده میکنین بز کوهی به ما میگه زکی. اون چی میگه؟ بنده خدا چه مهارتی داشته رفته تو. دوستان ما رسیدیم. هنوز میره به سمت بالا یکم دیگه تا آبشار ولی ما همینجا نشستیم. خیلی گرمه بچه واقعا. چرا این کار هم داشته؟ بریز دیگه. ستایش چیز کجا؟ اینجا. من گوه خوردم. ولی آب اونجا گرمتره. در راه برگشت هستیم دوستان. بسی بسیار خوش گذشت. الان گوشی میفته تو آب. یه لحظه اجازه بدین. آره خیلی خوش گذشت. چی شد مامان؟ دوستان ما داریم برمیگردیم. نظرتون راجع به این تور چی بود؟ خارترین حالت ممکن به سر بودم ولی خیلی خوش گذشت. آره واقعا خوش گذشت. شما چی؟ نظر راجع به تور؟ برای اولین بار تجربه سختی بود. کلا خیلی راه اومدیم ولی خب خوش گذشت. مثلا قسمت آببازی خیلی خوش گذشت. واقعا خوش. مثلا هر جایی این آدما باشن مگه میشه خوش نگذره؟ ای بابا. وای داره ولی اینجا. آره. درختای بزرگ و سبز. دو تا نینی کوچولو. کلاس چندمین خاله؟ از باشین جماعت ببین باور نمی‌کنی 22 سالشه. 22 که نه دیگه عضلات درگیر میشه. عضلات منبعش چیه؟ فیبر از چی؟ یواش مدار اینطوری میکنم. یواش میذارم. لیمونا داشتم چرا؟ بچه من همین الان دارم برمیگردم. خیلی خوش گذشت و امیدوارم که شما این ویدیو رو دوست داشته باشید و همین دیگه. ماچ بهتون فعلا. خدافظ.